با درود خدمت بینندگان عزیز و همیشگی کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای ما خوش اومدید. امروز می‌خواهیم با سردترین نقطه مسکونی جهان یعنی شهر یاکوتسک در جمهوری یاقوتستان بیشتر آشنا بشیم. پس تا آخر ویدیو ما را همراهی نمایید. این روزها با این هوای سرد و برفی حال و هوای همه یه جورایی برفی شده. همه از سرمای سخت و طاقت فرسای امسال حرف میزنند. این که در چند سال اخیر سرمای این چنینی رو تجربه نکرده‌اند. اگه شما هم فکر میکنید سرمای سختی رو تجربه میکنید، بهتره که شما رو با سردترین شهر جهان آشنا کنیم. شهری که مردمش نیمی از سال را با دمای حدود 50 درجه سانتیگراد زیر صفر سپری میکنند. جایی که هوا اونقدر سرده که پوست شما به سرعت بی‌حس شده و رطوبت سوراخ‌های بینی حتی پلک‌ها به سرعت یخ می‌بنده. و البته سرمازدگی در این گستره همیشه یخزده با برف و یخ بی‌پایان خطر دائمی محسوب میشه. جمهوری یاقوتستان در 27 آوریل سال 1922 میلادی تأسیس شد و یکی از 10 جمهوری خودمختار ترک‌تبار در روسیه است که مردم آن از نژاد ترک‌تبار ساکا هستند. این جمهوری که نیمی از ناحیه فدرال خاوردور رو به خود اختصاص داده است، با 3,083,523 کیلومتر مربع مساحت بزرگترین ناحیه در تقسیمات کشوری بین همه کشورهای جهان از نظر مساحت است و از لحاظ مساحت حتی بزرگتر از هند است. مرکز اداری آن یاکوتسک نیز سردترین شهر جهان است. یاقوتستان به آب و هوای سخت و سرمایش معروف است. یاکوتسک یکی از سردترین شهرهای جهان است که در 450 کیلومتری قطب شمال قرار داره. کمترین میزان دمای این شهر منفی 50 درجه و بالاترین دمای آن تا به امروز منفی 3.5 درجه سانتیگراد بوده است. یاکوتسک یکی از مهمترین شهرهای سردسیر دنیاست که بیش از 280,000 نفر جمعیت داره. این شهر نیز مانند دیگر نقاط دورافتاده روسیه در ابتدا محلی برای تبعید زندانیان بوده است، اما بعدها با کشف معادن با ارزش گاز طبیعی، طلا، نقره و الماس اهمیت زیادی پیدا کرده و با جذب نیروی کار به یک شهر بزرگ تبدیل شد. در حال حاضر 99% از الماس‌های روسیه و بیش از 20% از الماس‌های دنیا از این منطقه به دست میاد. انسان در دیرینه کهن در سرزمین امروزی یاقوتستان ساکن گردید. باستانشناسان معتقدند که انسان در دوران پارین سنگی در این سرزمین ساکن شد. اولین آثار باستانی کشف شده در این منطقه از 3 میلیون تا 3,000 سال پیش تخمین زده شده اند. زمان ورود ترک‌تباران ساخا به این منطقه را در دوره‌ای بین سده 9 میلادی تا سده 16 میلادی می‌دونند. ساخاها به خاطر فشار قوم مغول‌تبار بوریات به این مناطق شمالی رانده شدند. ساخاها از شمال دریاچه بایکال به مناطق میانی رود لنا مهاجرت کردند. آنها از مرکز جدید خود در امتداد میانی رود لنا به تدریج به سوی شمال شرق و غرب فراتر از حوزه لنا به سمت اقیانوس منجمد شمالی گسترش یافتند. ساخاها پس از ورود به این نواحی ساکنان پیشین منطقه را که کم تعداد بودند و از راه شکار و دامداری گوزن شمالی زندگی می‌کردند پراکنده کرده و اقتصاد ایلیاتی و شبانی آسیای میانه را با خود به این حدود آوردند. بیشتر جمعیت بومیان قدیم سیبری که از نژاد تونگوزی بودند تا قرن 17 میلادی در ساخاها استعاله شدند. یاقوتستان خانه مردمان یاکوت است که زبان و فرهنگ خاص خود را دارند. زبان یاکوتی از خانواده زبانهای ترکی محسوب میشه و هنوز توسط بخش زیادی از مردم منطقه صحبت میشه. یاقوتستان به عنوان یکی از بزرگترین تولید کنندگان الماس در جهان شناخته میشه. شرکت آلروسا که یک شرکت دولتی روسی است در این منطقه فعالیت داره و بخش عمده‌ای از الماس‌های جهان را استخراج میکنه. علاوه بر الماس، یاقوتستان دارای منابع طلا، زغال سنگ، گاز طبیعی، نفت و دیگر مواد معدنی ارزشمند است که ستون اصلی اقتصاد این منطقه را تشکیل میده. دامداری به ویژه پرورش گوزن شمالی و گاو یکی از فعالیت‌های اقتصادی مهم منطقه است. این فعالیت‌ها بیشتر در جهت تأمین نیازهای داخلی منطقه صورت می‌گیره.
با وجود موقعیت دورافتاده و سخت‌گذر، یاقوتستان به دلیل مناظر طبیعی زیبا، فرهنگ بومی یاکوت‌ها و رویدادهای فرهنگی خاص گردشگرانی رو جذب می‌کنه. همچنین مکان‌هایی چون پارک‌های ملی، رودخانه لنا و ستون‌های سنگی طبیعی لینا استونز جاذبه‌های برجسته‌ای برای گردشگران هستند. اقتصاد یاقوتستان بر پایه منابع طبیعی استوار است، اما دولت منطقه تلاش می‌کنه تا با متنوع‌سازی اقتصاد از جمله توسعه گردشگری و فناوری‌های جدید وابستگی به منابع معدنی رو کاهش بده. با توجه به ذخایر عظیم و اهمیت استراتژیک این منطقه، یاقوتستان نقش مهمی در اقتصاد روسیه داره. یاقوتستان یکی از منحصر به فردترین مناطق جهان است، با طبیعت خشن، فرهنگ جذاب و پدیده‌های شگفت‌انگیز. یاقوتستان سردترین منطقه مسکونی دنیا است. روستای اویمیاکون در این جمهوری رکورددار کمترین دمای ثبت شده در یک منطقه مسکونی است، یعنی -71 درجه سانتیگراد. مردم اینجا حتی در دمای -50 درجه هم به زندگی روزمره خود ادامه میدن. بیش از 40% سطح یاقوتستان زیر یخ‌های دائمی قرار داره. در برخی مناطق ضخامت لایه یخ زیرزمینی به 1.5 کیلومتر میرسه. به همین دلیل ساختمان‌ها روی پایه‌هایی ساخته میشن که از تماس مستقیم با زمین جلوگیری بشه تا گرمای داخلی باعث ذوب یخ نشه. اگرچه یاقوتستان به خاطر سرمایش مشهور است، در تابستان دما میتونه به 40 درجه بالای صفر هم برسه. این تضاد عجیب یکی از دلایل جذابیت این منطقه برای محققان اقلیمی است. یکی از شگفتی‌های طبیعی یاقوتستان ستون‌های سنگی عظیمی است که در امتداد رودخانه لنا قرار دارند. این ستون‌های سنگی با ارتفاع تا 100 متر در فهرست میراث جهانی یونسکو ثبت شده‌اند و یکی از زیباترین جاذبه‌های طبیعی روسیه هستند. یاقوتستان به دلیل یخ دائمی خود یکی از بهترین مکان‌ها برای کشف فسیل‌های دست نخورده ماموت‌ها است. در این منطقه اسکلت‌ها و حتی بافت نرم ماموت‌های منقرض شده مانند پوست و مو به طور شگفت‌انگیزی سالم باقی مانده‌اند. همچنین خودروها در یاقوتستان در تمام طول زمستان روشن نگه داشته میشن، زیرا خاموش کردن خودروها ممکن است باعث یخ زدن موتور بشه. در برخی مناطق یاقوتستان پدیده‌های شب‌های سفید اتفاق می‌افته که در آن خورشید تقریباً در تمام 24 ساعت روز در آسمان است. برعکس در زمستان تاریکی مطلق وجود داره که به آن شب قطبی میگن. مردم این شهر مجبورند با چند دست لباس گرم در خیابان‌های مملو از برف و یخ تردد کنند. برخی از آنها پوشیدن 2 پالتوی پوست و چند جوراب رو برای جلوگیری از یخزدگی بدن لازم و ضروری می‌دونند. خانه‌ها در این شهر منجمد شده و ساختمانسازی در این هوا امکان نداره. منبع آب روان پاک به دلیل سرمای بسیار سرد وجود نداره و چشمه‌ها و رودها همه یخزده است. جالب اینجاست که مدارس باز بوده و فقط اگه دمای هوا به 52 درجه زیر صفر برسه تعطیل میشن. شهر یاکوتسک جز هوای سردش به خاطر ماهی‌های آن نیز بسیار معروف است. مردم این شهر ماهی و گوشت رو در طول زمستان در بیرون می‌فروشند. این مواد به طور کامل در سرما نگهداری میشن. حتی میتوان شیر یخزده رو به شکل صفحات 1 تا 2 کیلوگرمی پیدا کرد. گرانترین غذا جگر یخزده تازه گوزن است که هر کیلو از آن حدود $35 قیمت داره. یاکوتسک منطقه دورافتاده‌ای است و 6 منطقه زمانی با مسکو فاصله داره. تا همین 2 قرن پیش مسافرت بین این دو شهر 3 ماه طول می‌کشید. امروز در این شهر 2 فرودگاه برپا شده که پروازهای منظم و مستقیمی از شهرهای مهم روسیه داره، اما پروازها اغلب به خاطر مه غلیظ یا تأخیر دارند و یا کنسل میشن. به همین خاطر بیشتر مسافران در فاصله 2000 کیلومتری این شهر و در جاده استخوانسوز سرگردان میشن، جاده‌ای که بیشتر کارگران در جریان ساخت آن از بین رفتند.
بعد از لغو پروازها برای رسیدن به این شهر گزینه دیگر هم دارید. به اتوبان بی‌کیفیت لنا برین که روزگاری لقب بدترین جاده دنیا رو داشت. این شهر دارای پایانه‌های راه آهن و بزرگراه نیز است برای رفاه حال بازدید کنندگان و سهولت در رفت و آمد تاجران الماس. اگه در فصل تابستان به این شهر سفر می‌کنید، میتونید با استفاده از کشتی از آب‌های رودخانه لنا به شهر یاکوتسک برسید. آب این رودخانه در فصل‌های دیگر سال یخزده و از آن به عنوان یک جاده برای رانندگی استفاده میشه. بعضی از کارشناسان زندگی در این شهر رو برای انسان خطرناک میدونن، اما بعضی دیگر میگن افراد بعد از مدتی به شرایط آب و هوایی آن عادت میکنند. این شهر حتی قبل از کشف فلزات ارزشمند به مدت هزاران سال مسکونی بوده و مردم بومی یاکوتسک از قرن 13 و 14 در این منطقه زندگی میکنند و اتفاقاً سازگاری زیادی هم با این شرایط آب و هوایی پیدا کرده‌اند. یک مسافر قرن 19 بریتانیایی که در مسیر رسیدن به سیبری توقف کوتاهی در این شهر انجام داد میگفت افرادی رو با لباسهای آستین کوتاه در فضای باز دیده که چنان میگفتن و میخندیدند انگار که در هوای بهاری ایستاده‌اند. بنابراین وقتی صحبت از درجه حرارت سخت میشه، ترجیح میدین در مکانی بسیار سرد زندگی کنید یا بسیار گرم. از این گذشته در نقطه مقابل طیف گرمترین شهرها کراچی در پاکستان و اهواز در ایران هستند که هر دو به طور معمول شاهد افزایش دمای بالای 40 درجه سانتیگراد هستند. آنها به ترتیب به رکورد 47 درجه سانتیگراد و 54 درجه سانتیگراد نیز رسیده‌اند. همیشه با تورزلند همراه باشید تا با دیگر شهرها و کشورهای دنیا بیشتر آشنا بشیم.